پشتش مامده تو توپ برینه هم درشتش مامده سوار سر نوشتم کجا نمیدونم یه جا نمیبینم یه باک پر دارم یه راک پر پیچه تمام لحظه هم دنبال اکسیژن و جای آزاد روزامم جای بازار یه طور دیگه شب میشه میخونم قشر خاص کلاس سرگیجه با کوری به پول نمیدم زوری به کور نمیرم اسباب شیرینی یه روزی یه قول نمیشم فهمیدی یا نشه کار کی دولته تصویری هاشم جا ماش تو قربته باسم غم بفهمی محکم ببندی کمرتو تا که نشی گوسفند قبلی سلخیت میکنن تل خراش سیبیل کشوراش میگیرن چل برات با شاخ گل سخت روی سنگ قبل میشی مور سخت جنگ نرمه ولوم صبح زور شب منو یه رول اف مسیرم همینا و هیچ چیزی نداره فرق کبولی رنگ پشتش مامه دوتا تو قیلی هم درشتش بامه بگو صبح زور شب منو